هر کس خانه‌ای دارد، خانه‌ای در بیرون و خانه‌ای در درون. خانه تنها مکان زندگی نیست، پناه رؤیا و گاهواره خاطره هاست. درود بر شما همراهان عزیز پادکست تاقچه. در این اپیزود طی برداشتی آزاد از کتاب بوتیقای فضا اثر گاستون باشلار سفری خواهیم داشت به لایه‌های پنهان سکونت و اندیشه‌های پدیدارشناسانه باشلار پیرامون شعر خانه. مفاهیمی که می‌توانند خلاقیت معماران را بیدار کنند و دریچه‌هایی تازه به ایده پردازی و آفرینش کانسپت‌های نو در معماری بگشایند. با ما همراه باشید تا دریابیم خانه چگونه میتواند ظرف خیال و خاطره باشد، شعر، پدیدارشناسی و روانشناسی چگونه در مفهوم خانه گرد هم میآیند و چگونه کنجی دنج یا پستوی نهان به پناهی امن برای صمیمیت بدل می شود. باشلار فیلسوفی آرام و فروتن بود که در جوانی دل در گروه فیزیک و فلسفه علم داشت، اما در سالهای پایانی عمر مسیر فکرش به کلی تغییر کرد. از جهان علی و معلولی علم گذشت و به سوی دنیای شعر و خیال رو کرد. نقطه اوج این تحول کتاب بوتیقای فضا بود که حاصل واپسین مرحله زندگی فلسفی او و بیانگر زیبایی شناسی نوینی است که بنیاد آن تخیل شاعرانه است. کتاب نخستین بار در 1957 منتشر شد، زمانی که باشلار 73 ساله بود و به یکی از متون مرجع پدیدارشناسی فضا بدل شد. باشلار در مقدمه کتاب بوتیقای فضا روش خود را پدیدارشناسی خیال می‌نامد، رویکردی که به جای تحلیل علمی فضا به تجربه زیسته و ادراک حسی و درونی انسان از مکانها می‌پردازد. باشلار بر این باور است که تنها از خلال پدیدارشناسی خیال است که می‌توان آثار هنری را درک کرد، نه با روش‌های خردگرای معمول. با چنین دیدگاهی او به سراغ خانه می رود. خانه، اتاق، سقف، پستو، کشو یا صندوقچه، همه اینها به باور باشلار چیزهایی هستند که رؤیا و خاطره ها در آن سکنا می گزینند. از نظر او معماری نیز در ژرف‌ترین لایه‌هایش همانند شعر باید واجد ساختاری تخیلی و احساسی باشد. باشلار در جستجوی فضایی است که خیال انسان در آن احساس تعلق، امنیت و در عین حال صمیمیت داشته باشد. او باور دارد ارزش‌های تخیل‌گرایانه فضا بی آنکه حتماً بنیانی عینی داشته باشند، وجود ما را در حمایت خویش قرار می‌دهند. او برای تشبیه ارتباط خانه با روانشناسی به نقل قولی از یونگ اشاره می‌کند. داستان خانه‌ای که در ظاهر بنای قرن 19 است، اما زیرزمینش متعلق به قرن 16 است. بررسی دقیق‌تر نشان می‌دهد که بنا در حقیقت تجدید بنایی است از یک قلعه قرن 11 که خودش بر روی پایه‌هایی از عصر رمانس ساخته شده و در عمق آن غاری است در دل زمین که بقایایی از عصر یخبندان در خود دارد. این خانه تصوری است از ساختار روان و ناخودآگاه ما. با گسترش این قیاس، باشلار خانه را ابزاری برای تحلیل روان انسان می‌داند و می‌پرسد آیا ما هنوز آرامش غار را در خود داریم؟ آیا قلعه روحمان فرو ریخته؟ آیا در برج‌های متروک روان سرگردان مانده ایم؟ تنها خاطراتمان از خانه نیست که میماند، بلکه حتی آنچه فراموش کرده ایم نیز در وجودمان ساکن است. خانه روح ماست و با یادآوری خانه‌ها و با به خاطر سپردن اتاق‌ها و فضاها می‌آموزیم که چگونه در خویش سکونت کنیم. او در این کتاب پس از ارائه 2 فصل درباره خیالات خانه به اشیایی می‌پردازد که در دل خانه پنهانند: کشوها، گنجه‌ها و درهایی که پشتشان چیزی نهفته است. نوعی زیبایی شناسی
در اشیاء مخفی که به ندرت در طراحی به آن اندیشیده‌ایم. در فصل‌هایی مانند صدف‌ها و آشیانه‌ها پناه به مثابه تجلی خیال مورد توجه قرار می‌گیرد. او ما را به دل صدف، آشیانه یا غار می‌برد و از رؤیای سکونت در فضاهای کوچک و غیر قابل زیست می‌نویسد، جاهایی که برای ورود به آنها باید کوچک شویم. سپس درباره پستوها و کنج‌ها می‌نویسد، فضاهایی که خیالات ما را در خود نگه می‌دارند و ما را در آغوش می‌گیرند. در ادامه به دیالکتیک بیرون و درون می‌رسد، به مفهوم مینیاتور و بیکرانگی درونی. باشلار می‌گوید کوچک و بزرگ دو قطب متضاد نیستند، بلکه دو مسیر خیالند. تأثیر عظمت نه لزوماً در شیء، بلکه درون ماست. در فصل پدیدارشناسی دبران از صمیمیت شکل دایره میگوید، از چرخیدن، پیچیدن، گرد بودن و معنایی که در خمیدگی هاست. در پایان این اپیزود بخشی با عنوان سخنی با معماران خواهیم داشت برای توصیه ها و الهام های کاربردی که از اندیشه های باشلار برای طراحی امروز برمی آید. در نهایت می توان گفت باشلار در بوتیقای فضا فلسفه‌ای برای شناخت خانه ارائه می‌دهد که از راه شعر و خیال می‌گذرد. او خیال را رازآمیزترین نیروی روانی هستی می‌داند. از نظر او شعر اصیل‌ترین راه شناخت انسان از خود و جهان است، شناختی که با روش‌های علمی و عقلانی حاصل نمی‌شود. هدف او دریافت راز نهفته در فضاهای روزمره است، رازهایی که در خیال و ناخودآگاه پنهان شدند. آیا به یاد دارید نخستین رؤیای خود را در کدامین اتاق و کدامین خانه دیده اید؟ خانه نخستین جهان ماست. از دل آن است که به جهان ریشه می‌دوانیم. اما در بزرگسالی این ریشه ها گم می‌شوند و ما دیگر به سختی می‌توانیم نخستین اتصالمان را با جهان دریابیم. بسیاری از فیلسوفان پیش از آن که خانه را بشناسند به سراغ شناخت جهان می‌روند، اما در پدیدارشناسی نقطه آغاز خود خانه است. خیال در سکونتگاه زاده می‌شود، در فضای ساکن یا ناخودی که از خودی محافظت می‌کند. پدیدارشناس وقتی از خانه سخن می‌گوید در حقیقت به دنبال بنمایه سکونت است و به دنبال پوسته‌های نخستین زیست انسان. هر چهار دیواری مسکونی در بطن خود معنای پناه و خانه را دارد. حتی در بیغوله‌ها تخیل به کار می‌افتد تا برای ما پناه بسازد و به آن شکلی محسوس بدهد. ضرب المثلی لاتین میگوید ما ارواح نگهبان خانه‌هایمان را با خود می‌آوریم. گذشته‌ها با ما می‌آیند تا در خانه‌های تازه ما مأوا بگیرند. یادواره‌های خانه‌ها تا دورترین خاطرات آدمی امتداد می‌یابد و درهایی را به قلمروهای فراموش شده می‌گشاید. هر خانه‌ای که در آن زیسته ایم در رؤیاهای ما با خانه‌های دیگر در هم می‌آمیزد و گنجینه‌ای از روزهای گذشته را در دل خود نگاه می‌دارد. وقتی وارد خانه‌ای تازه می‌شویم، خاطرات خانه‌های پیشین سر برمی‌آورند و ما را به سرزمین کودکی می‌برند، جایی سرشار از سکون و آرامش، هرچند ساکنانش مدت هاست که به فراموشی سپرده شدند. ما با همین دلبستگی‌ها زندگی می‌کنیم، خاطرات را زنده می‌کنیم تا در پناه آنها آرامش یابیم. چهار دیواری خانه خاطرات ما را پاس می‌دارد و حامل ارزش بنیادین خیال است. دلم تنگ است برای درب چوبی خانه، برای شمعدانی‌های آب خورده کنار حوض، گرمای آشپزخانه مادر و عطر زعفران و دارچین. دلم تنگ است برای خواب نیمروز بر مهتابی، استکان چای قند پهلو، برای خیسی باران به روی سقف سفالی و شهری که خوابیده است در خاطر. نمیدانم برای چیست این دلتنگی.
خاطراتی که بیرون از خانه تجربه می‌کنیم هرگز رنگ و عمق خاطرات خانه را ندارند. برای باشلار خانه پناهگاه رؤیا پردازی است، جایی که میتوان با آسودگی خیال بافت، در حالی که جهان بیرون با خشونت و هیاهویش آن را از ما دریغ میکند. ارزش‌های انسانی تنها در اندیشه و تجربه خلاصه نمیشوند، بخشی از آنها در رؤیا و خیال ریشه دارند که لایه‌های ژرف از انسانیتند. خانه در این میان بزرگترین پیوند دهنده اندیشه، خاطره و رؤیاست، گاهواره‌ای بزرگ برای پرورش خیال. خانه در ذات خود خصلتی مادرانه دارد، ما را به جهان باز می‌گرداند، کودکیمان را در آغوش می‌گیرد و در خود ساکن می‌سازد. ما مدیون خانه ایم، زیرا بسیاری از خاطراتمان در آن مأوا گزیدند. باشلار باور دارد که اگر خانه‌ای با ظرافت و استادی بنا شود، اتاق زیرشیروانی و زیرزمینی داشته باشد یا فضاهای گوناگون چون راهروی رازآلود و پستوی کوچک در دل خود پنهان کرده باشد، آن وقت بدل به پناهگاهی برای خاطرات ما می شود و در تمام طول زندگی دوباره و دوباره به آنها باز می گردیم. هرچه رشته خاطره محکمتر با فضا گره بخورد، تجربه ما از خانه غنی‌تر و کاملتر می شود. حتی اگر خانه کودکی یا اتاق زیرشیروانی ما دیگر وجود نداشته باشد و دیوارهایش فرو ریخته باشد، حقیقت آن است که روزی آن را دوست داشتیم و هنوز در رؤیاهای شبانه به آن باز می گردیم. رؤیاهای آن اتاقها ماندگارتر از هر سنگ و آجری است و هر جا که باشیم از آن ماست. خانه حقیقی همان است که بارها در خیال به آن باز می گردیم، آکنده از صمیمیت و تخیل. در گنجه‌ای که روزی در کودکی گشوده ایم، بسیاری از بوها و یادها نهفته‌اند. خانه‌ای که در آن زاده شدیم، سلسله مراتب سکونت را برای همیشه درون ما حک کرده، اما چون رؤیاها پراکنده و آشفته‌اند، تنها شعر و اندیشه‌های شاعرانه می‌توانند آنها را دوباره به ما بازگردانند. هر کنج خلوت، هر پستو و هر گوشه خاموش می‌تواند پناهگاهی برای یک رؤیا باشد. برای هر یک از ما خانه‌ای خیالی وجود دارد، خانه‌ای که در پس غبار سالیان پنهان شده و همچنان ما را به خود می‌خواند. این دلبستگی کهنه به خانه نخستین بیش از اندیشه از نیروی رؤیا برمیخیزد. خانه مجموعه‌ای از خیالات است که به ما حس ثبات می‌دهد. اگر بخواهیم روانشناسی خانه را بشناسیم، باید همین خیال‌ها را دریابیم. باشلار با تکیه بر اندیشه‌های یونگ و روایت‌هایی از رمان‌هایی که خانه را توصیف کرده‌اند، دو نکته اساسی را پیش می‌کشد. نخست اینکه خانه پاسخی است به نیاز ناخودآگاه عمودی ما و دوم اینکه خانه وجودی است که خیال را در خود متمرکز می‌کند. خانه مطلوب وی برخلاف خانه‌های مدرن شهری که بیشتر افقی‌اند، با عمودیت خود معنا می‌یابد. این عمودیت در دو قطب اصلی آشکار می‌شود: زیرزمین و اتاق زیرشیوانی، هر کدام چشم‌اندازی متفاوت برای پدیدارشناسی تخیل فراهم می‌کنند. سقف قلمرو منطق است. سقف شیبدار و تیرهایش نشانه‌های آشکار اقلیم و تفکرات سازنده اند. رؤیا پرداز وقتی به زیر شیروانی می‌رود، در حقیقت با منطق رؤیا همراه می‌شود. سقف مثل پناهی است که می‌گوید من تو را از باران و آفتابی که می‌ترساندت حفظ می‌کنم. حتی دیدن شیارهای تیرها ما را در هندسه دقیق سازنده شریک می‌کند. اما در سوی دیگر این محور عمودی زیرزمین است. جایی تاریک و مرموز که ساکن خیال انگیخته آن بیوقفه می‌کاود تا به ژرفای ناشناخته‌اش برسد. زیرزمین تنها جایی برای واقعیت نیست، رؤیا هم در آن کار می‌کند. رؤیاهایی که پایانی ندارد و هر بار نیازمند عمقی تازه‌اند.
باشلار در اینجا به سراغ اندیشه های کارل گوستاو یونگ می رود، روانشناسی که زیرزمین و زیر شیروانی را دو تصویر اصلی برای تحلیل ترس‌های ما می دانست. یونگ می گفت خودآگاه شبیه انسانی است که صدایی ناشناس از زیرزمین می شنود، اما شجاعت پایین رفتن را ندارد. او به سرعت به سمت زیر شیروانی می دود، آنجا را جستجو می کند و چون چیزی نمی یابد با خود می گوید این فقط خیالی بیش نبود. در واقعیت هم همین است. انسان محتاط جرأت رویارویی با زیرزمین ناخودآگاه را ندارد. ناخودآگاه را به حال خود رها می کند و ترجیح می دهد در روشنایی خودآگاه آرام بگیرد. باشلار با نگاه پدیدار شناسانه‌اش در هر دو فضا، چه زیر شیروانی و چه زیر زمین، ردی از هراس می بیند. در زیر شیروانی ترس‌ها شکل ملموس دارند، صدای موش‌ها یا پرواز جانورانی که در تیرک‌های سقف پنهانند. اما همین ترس‌ها دیر یا زود با منطق قابل توضیح می‌شوند. در مقابل هراس‌های زیرزمین مبهمند، حتی برای شجاع‌ترین انسان هم وضوح و قطعیت ندارند. در زیرزمین تاریکی بر روز و شب حاکم است. حتی اگر شمعی به دست بگیریم، باز هم سایه‌های رقصان بر دیوار ما را دنبال می‌کنند. این همان جایی است که روانشناسی و پدیدارشناسی به هم می‌رسند. باشلار می‌گوید ناخودآگاه متمدن نیست. در زیرزمین هنوز شمع به دست می‌گیرد، حتی اگر چراغ‌های مدرن همه جا را روشن کرده باشند. روانشناس برای رسیدن به لایه‌های عمیق استعاره باید در خیال‌ها اغراق کند. پدیدارشناس نیز با آن اغراق همراه می‌شود و ارزش آن را به رسمیت می‌شناسد. باشلار سراغ رمان‌ها و داستان‌ها می‌رود، هم زیرزمین‌های مرموز و هم برج‌های سر به فلک کشیده. برجی که با عمودیتش از دل خاک و آب برمیخیزد و تا سکونتگاه روح اوج می‌گیرد. سقف گنبدی آن به چشم باشلار یکی از ژرف‌ترین نمادهای صمیمیت در رؤیاهای انسانی است. باشلار میگوید اگر معمار خانه رؤیا بود، میان انتخاب 3 یا 4 طبقه مردد میماند. ساده ترین شکل خانه رؤیا همان خانه 3 طبقه است: زیر زمین، همکف و اتاق زیر شیروانی. اما وقتی خانه 4 طبقه شود، بین همکف و اتاق زیر شیروانی یک طبقه اضافه قرار میگیرد و در همان طبقه اضافی است که رؤیاهایمان تیره میشود. گویی خیال دیگر تاب آن بلندی را ندارد. در جهان رؤیا ما فقط می توانیم 3 یا 4 طبقه را مکانکاوی کنیم و در این میان پلکان جایگاهی ویژه پیدا می کند. هر پله صورتی متفاوت دارد. پله هایی که به زیر زمین می روند همیشه روی پایین تصور می شوند. فرود در تاریکی است که در خاطر ما می ماند. پله های اتاق خواب آشناتر و آرامترند و سرانجام پله های شیروانی که شیب تندتر و چوب‌های کهنه‌ترشان رو به بالا در ذهن می‌مانند، صعود به سوی خلوتی آرامتر را ممکن می‌سازند. باشلار می‌گوید وقتی به رؤیای سالهای دور در اتاق زیر شیروانی باز می‌گردد، دیگر هرگز میل پایین آمدن از آن ندارد. در روانکاوی پله‌ها معنای نمادین و فراگیر دارند، اما در پدیدارشناسی رؤیا این نمادها چون به خاطره و خیال پیوند می‌خورند متفاوتند. هر بالا رفتنی با پایین آمدنی همراه است و هر فرودی به قدرتی تازه در زندگی باز می‌گردد. رؤیاها به این رفت آمد صمیمیتی شاعرانه می‌بخشند. باشلار به شعری اشاره می‌کند: بر نردبان درخت‌ها بالا می‌رویم و می‌گوید در چنین شعری حتما اندیشه اتاق زیر شیروانی حضور دارد. خانه‌ای که در خاک ریشه دارد دوست دارد یا شاخه‌ای در برابر باد داشته باشد یا زیر شیروانی که صدای خشخش برگ‌ها را بشنود. روح شعر همینجاست: غیر واقعی کردن چیزی که به واقعیت سخت نزدیک است. باشلار در جایی با اندوه میگوید دیگر در پاریس خانه‌ای وجود ندارد. آنچه ما به نام خانه میشناسیم جعبه‌هایی است بر هم چیده، 4 دیواری‌هایی برای زندگی است.
در این جعبه‌ها خبری از عمودیت و داشتن ریشه در زمین برای رؤیا پردازی نیست. ارتفاع ساختمان‌ها فقط ظاهری است و آسانسورها دیگر جای پله‌ها را گرفته‌اند. پله‌هایی که زمانی صعودشان معنایی داشت. بالا رفتنشان فضیلتی بود و راهی بود به سوی آسمان. در این زیست تازه بالا بودن دیگر هیچ مزیتی ندارد. حتی در یک ساختمان مرتفع خانه افقی است. اتاقها پشت سر هم در یک طبقه فشرده کنار هم چیده شده‌اند، بی هیچ نظامی از طبقه بندی و هیچ سلسله مراتبی از صمیمیت. خانه‌ها در شهرهای بزرگ بیرون از طبیعتند، نه به باران گوش می‌دهند، نه با باد نفس می‌کشند، نه با روشنایی و تاریکی پیوندی دارند. به همین دلیل از نظام هستی جدا افتادند. اما باشلار اینجا هم تسلیم نمی‌شود. او باور دارد حتی در دل همین چهار دیواری‌ها فیلسوفی که به سرشت رؤیا وفادار باشد می‌تواند معنایی بیافریند، با تشبیه، استعاره یا با خیال. هنوز هم می‌توان بر این فضاهای بیجان روحی شاعرانه بخشید. باشلار پس از آنکه از عمودیت خانه سخن می‌گوید، نگاهش را به سوی نقاط تمرکز صمیمیت می‌برد. او با مرور شعرها، رمان‌ها و حتی تجربه‌های روانکاوان نشان می‌دهد که صمیمیت همواره در پناه‌ها متمرکز می‌شود. پناه می‌تواند خانه کودکی باشد یا اتاق نشیمن، اتاق خواب، کلبه‌ای در دل طبیعت، آشیانی کوچک یا حتی پستویی تاریک که کودکی در آن پنهان شده. این مکان‌ها به دلیل سادگی و بداهتشان به اعماق خاطره راه یافته‌اند و در ذهن ما ماندگار شده‌اند. باشلار میگوید خیال پرداز در هر گوشه خانه پناهی می‌بیند و این پناه‌ها همان جاهایی هستند که رؤیاهامان در آن زنده می‌شود. او باور دارد اگر پدیدارشناس بتواند این خیال‌های پنهان را دوباره زنده کند، رؤیای خانه هم معنای دیگری پیدا خواهد کرد. کودکی‌هایم اتاقی ساده بود، قصه‌ای دور اجاقی ساده بود. شب که میشد نقش‌ها جان می‌گرفت، روی سقف ما کتاقی ساده بود. میشدم پروانه خوابم میپرید، خوابهایم اتفاقی ساده بود. قیصر امینپور. باشلار در فصل دوم کتاب با عنوان خانه و جهان، خانه را چون متنی می‌بیند که باید آن را خواند. اتاق‌ها و فضاها واجد معنایی روانشناسانه اند و خانه نیز موضوعی روانکاوانه است که تنها با خواندن و تفسیر ادبی میتوان به آن پی برد. از همین رو به سراغ نویسندگان و شاعران میرود تا نشان دهد که چگونه ادبیات صمیمیت در فضا را تحلیل میکند. یکی از نمونه‌ها بودلر است، شاعری که خانه را در برابر جهان سرد و بیرحم زمستان تصویری شاعرانه میبخشد. بودلر در کلبه‌ای کوهستانی در میانه برف و سرما صحنه‌ای از آرامش می‌آفریند. مردی زیر لحاف زمستانی نشسته، سرمستانه کتاب کانت را می‌خواند و خانه‌اش را از هجوم سرما جدا کرده. خیال پرداز در چنین صحنه‌ای پرده‌های ضخیمی را بر پنجره‌ها تصور می‌کند که تا کف کشیده شده‌اند و همچون حصاری نرم حرارت و صمیمیت خانه را نگاه می‌دارند. خانه زمستانی در نگاه باشلار بخشی از ادبیات است، جایی که آشوبی در کار نیست و گرما و خلوت بافت زندگی را می‌سازند. اینجا دیالکتیک ساده شکل می‌گیرد، خانه در برابر جهان. جهان بیرون در زمستان سفید، سرد، بیرنگ و بی‌صداست. برف که حتی جاده‌ها را پاک می‌کند، صداها را فرو می‌برد و رنگ‌ها را محو می‌سازد. باشلار این بیرون بیرنگ را ناخانه می‌نامد، چرا که چیزی از صمیمیت و گرما در خود ندارد. در مقابل درون خانه زمستانی فضایی متکثر و سرشار از نیروهای خالص صمیمیت است، پر از گرما و خاطرات. در حالی که برف همه چیز را در بیرون می‌پوشاند، درون خانه مکانی می‌شود برای تجربه تمامی خصایص صمیمیت. به همین دلیل است که خیال پرداز خانه درست در دل زمستان حضور خانه را عمیق‌تر حس می‌کند و آن را پناهی در برابر بیکرانگی خاموش و بیرنگ جهان می‌بیند. باشلار سپس از داستانی که در آن خانه‌ای در برابر طوفانی سهمگین سلحشورانه می‌ایستد می‌گوید:
گردبادها می‌وزند، بادها می‌غرند، اما دیوارهای کهنه و ستبر خانه که ریشه در خاک فرو برده‌اند تاب می‌آورند. اینجا خانه نمادی از قدرت و ایستادگی است. نویسنده خانه را چون مادری وصف می‌کند که از فرزندش مراقبت می‌کند و در عین مهربانی نیروی سترگ از خود نشان می‌دهد. در برابر خصومت طوفان و گردباد، فضیلت حفاظت خانه به فضیلتی انسانی و اخلاقی بدل می‌شود. خانه وسیله‌ای می‌شود برای رویارویی با کیهان و بر همین اساس است که انسان پرتاب شده در جهان عمیق‌ترین اندیشه‌هایش را به خانه گره می‌زند. خانه‌ای که در دل طوفان می‌ایستد و با خشم آسمان رو در رو می‌شود. در پویایی رقابت میان خانه و جهان، خانه فراتر از شکل هندسیش به تجربه‌ای انسانی بدل می‌شود. تجربه‌ای سرشار از فضیلت‌های صمیمیت، محافظت و ایستادگی. خانه صورتی دوباره به آدم می‌بخشد. خانه‌ای که از نگاه شاعر تجربه می‌شود، به نقطه مرکزی مکانکاوی می‌رسد. همان گونه که روانکاوی به ژرفای روان می‌رود، مکانکاوی نیز ژرفای سکونت را می‌کاود. گرچه هندسه، ساختار و مصالح خانه ما را وسوسه می‌کند تا منطقی و عینی به آن بنگریم، اما خانه‌ای که در خود صمیمیت، محافظت و پشتیبانی دارد، به سرعت چهره انسانی می‌گیرد. در چنین خانه‌ای بی آنکه نیاز به استدلال باشد، همه رؤیاهای جهان فراخوانده می‌شوند. اما نکته اینجاست، واقعیت و رؤیا، عینیت و ذهنیت هرگز به طور کامل در هم حل نمی‌شوند و شاید همین جدایی سرچشمه بیان زیبایی باشد. از این روست که می‌توان دید چگونه خانه‌های قدیمی در رؤیاهای صمیمیت پدیدار می‌شوند، خانه‌هایی که با هر خاطره و خیال گذشته را به اکنون فرا می‌خوانند و در آغوش آنها صمیمیتی را باز می‌یابیم که گمان می‌کردیم از دست رفته است. باشلار در تحلیل‌های بعدی به سراغ آثار هنری باشلین می‌رود، جایی که کلبه‌ای ساده را توصیف می‌کند، گرم و روشن، با آتش زغالسوزی که در دلش می‌سوزد. کلبه جایی است که انسان را از گرسنگی، سرما و حتی از گرگ‌های وحشی در امان می‌دارد. رویای کلبه برای هر کسی که افسانه خانه‌های نخستین را در دل دارد آشناست. در خیال کلبه امیدی نهفته است. امید به یافتن پناهگاهی واقعی دور از ازدحام شهر و امکانات پرهیاهوی مدرن. باشلین از رؤیا پردازانی است که ریشه کلبه را در دل خود خانه می‌بیند. او حتی در اتاق نشیمنی آرام می‌تواند حس کند که در کلبه‌ای بدوی و نخستین نشسته است، کلبه‌ای که انگار به انسان‌های ماقبل تاریخ تعلق دارد. برای او کلبه ریشه سکونت است، ساده‌ترین پناهگاه بشری که نیازی به گسترش و پیچیدگی ندارد. کلبه گوشه‌نشین سوژه‌ای بی‌بدیل است، موضوعی که بارها و بارها در حکاکی‌ها، نقاشی‌ها و شعرها بازآفریده شده. هیچ خیال پردازی نمی‌تواند در برابر تصویر یک کلبه قدیمی بی‌تفاوت بماند. باشلار از روزگاری می‌گوید که هر روز شعری می‌خواند و در دل آرزو می‌کرد که در یکی از همان خانه‌های چوبی زندگی کند که در عکس‌های کهنه دیده بود. خانه‌هایی آکنده از سادگی و خلوص که ردی از شگفتی در جان او می‌گذاشتند. هرچه خانه‌ای ساده‌تر و بی‌آلایش‌تر باشد، تخیل سکونتی عمیق‌تر می‌یابد. خطوط پرصلابت کلبه به سان پناهگاهی استوار ما را فرا می‌خوانند که در آن با سادگی و امنیتی که از خلوص برمیخیزد زندگی کنیم. خانه‌ای محصور که هر بار نگاهش می‌کنیم احساسی از کلبه نخستین را در ما بیدار می‌کند. باشلار میگوید اگر جرأت کنیم و به ژرف‌ترین خیال‌های خود که ما را به گذشته باز می‌گردانند پا بگذاریم، باید دوباره به زبان شعر سخن گوییم. زیرا شعر است که به ما نشان می‌دهد خانه‌هایی که ویران شده اند هنوز در اعماق وجود ما زنده اند. آنها خاموش نشده‌اند، درون ما به حیات خود ادامه می‌دهند و از ما می‌خواهند فرصتی دوباره برای زندگیشان فراهم کنیم. چه ناگهان خاطرات ما در برابر تصویر یک خانه فرو ریخته بیدار می‌شوند، گویی گذشته دوباره امکان زیستن می‌یابد و ما در می‌یابیم که هنوز بخشی از آن در جانمان زنده مانده. احساسی از پشیمانی هم بر ما چیره می‌شود. پشیمانی از اینکه آنقدر که باید در خانه‌های قدیمی زندگی نکرده ایم، آن را نوازش نکرده ایم
و به ژرفای آنها نرفته ایم. باشلار به شعری از ریکه اشاره می کند که همین حس تأسف و دلتنگی را به زیبایی بیان کرده. ای حسرت مکانهایی که در لحظه‌ای گذرا آنگونه که باید دوست داشته نشدند. چه بسیار می‌خواهم از دور دست باز گردم به آن حالات فراموش شده و آن نوازش‌های دریغ شده چون یادگاری جاوید. اما چرا در خانه‌های قدیمی تا این اندازه سرشار از شادی زندگی می‌کنیم؟ شاید چون در آنها در فراسوی خاطره‌ها حقیقتی پنهان نهفته است. اینکه باید خیال‌های برتر و روشن خود را دوباره جان بخشیم و رویاهایی بیافرینیم که شادی را با خود بیاورند. یکی از شاعران می‌پرسد کجا تو را گم کردم ای زیبا پرستی لگدمال شده من. باشلار یادآور می شود اگر عناصری از خیال را در ذهن خود زنده نگه داریم و به اندوخته همان خاطرات ساده بازگردیم، خانه‌ای که گم شده بود آرام آرام از دل سایه پدیدار می شود. خانه ماهیت خود را آشکار می سازد و با صمیمیت و وقار و ابهامی که یادآور رمز و راز زندگی است پدیدار می شود. اتاقها، پله‌ها که چون آرامشی آیینی بالا می روند و راهرویی که اتاقها را به هم پیوند می دهد در برابر کودک چشمان ما دوباره زنده می شوند. ویلیام گوئن در داستان خانه تنفس می نویسد آدمیان در جایی به دنیا می آیند اما در آغاز آن مکان بینام است. کودکان در آن می بالند و بزرگ می شوند تا روزی نامی بر آن بگذارند، نامی آشنا و عاشقانه، خانه. جایی که در آن ریشه می دوانند و به آن عشق می ورزند. از همین روز که هرگاه از آن دور می شوند ترانه های دلتنگی برایش می خوانند و شعرهایی پر از آرزو می سرایند، همچون دلداده‌ای که معشوق خود را می جوید. برای عاشقان شعرهایی که با شادی و خیال درباره خانه سروده می شود هرگز فراموش شدنی نیستند. خانه‌های قدیمی برای آنان که بلدند چگونه گوش بسپارند نوعی هندسه پژواک است، پژواکی که در گوش جان طنین می‌افکند. باشلار می‌گوید در پس این هندسه باید روشنایی خویش را بازیابیم، رایحه خوشی را حس کنیم که هنوز در اتاق‌های خالی خفته است و مهر خیالی را دریابیم که بر دیوارها و سقف‌ها رد گذاشته است. هنوز هم برای شنیدن آوایی که روزی زنده بود و امروز خاموش شده دیر نیست. شعر است که میتواند دست ما را بگیرد و به سوی طبیعت روانشناسانه و دقیق خانه راهنمون شود. این رویاها ما را تا بیکرانگی میبرند، گذشته‌ای بسیار دور و تاریک از خاطرات کودکی که شاید گمان میکردیم از ما جدا افتاده، اما ناگهان چون موجودی مستقل در برابر ما رخ می‌نماید، زنده، جاری و دوباره متعلق به ما. سهراب چه زیبا می‌سراید: خانه دوست کجاست؟ در فلک بود که پرسید سوار، آسمان مکسی کرد. رهگذر شاخه نوری که به لب داشت به تاریکی شنها بخشید و به انگشت نشان داد سپیداری و گفت نرسیده به درخت کوچه باغی است که از خواب خدا سبزتر است و در آن عشق به اندازه پرهای صداقت آبی است. می روی تا ته آن کوچه که از پشت بلوغ سر به در می آرد. پس به سمت گل تنهایی می پیچی. 2 قدم مانده به گل پای فواره جاوید اساطیر زمین می مانی و تو را ترسی شفاف فرا می گیرد. در صمیمیت سیال فضا خشخشی می شنوی. کودکی می بینی رفته از کاج بلندی بالا جوجه بردارد از لانه نور و از او می پرسی خانه دوست کجاست؟
اما خیال تنها در گذشته جا خوش نکرده، گاهی به آینده پر می‌کشد، به سوی خانه‌ای که هنوز ساخته نشده اما در ذهن ما پرنورتر و بزرگتر از همه خانه‌های گذشته است. خانه‌ای که هم خرد را به نمایش می‌گذارد و هم خیال را، هرچند این دو همیشه با هم سازگار نیستند. باشلار می‌گوید در رؤیای خانه‌هایی که بعداً می‌خواهیم در آن زندگی کنیم نیز ردی از روانشناسی نهفته است. خانه مطلوب نهایی ما در تقابل با خانه کودکی قرار می‌گیرد. آن نقطه آغاز بود و این راهنمای خرد و اندیشه‌های ما خواهد بود، نه تنها راهنمای خیال. او از کمپنون شاعر فرانسوی یاد می‌کند، شاعری که از سالهای جوانی در خیال خود خانه‌ای با باغی کوچک ساخته بود که به او توانایی شاعر شدن بدهد. آنقدر با یقین و شور از این باغ شعر می‌گفت که گویی واقعاً وجود دارد، تا جایی که برخی از اطرافیان او باور کرده بودند که این باغ نه تصویر ذهنی که حقیقتی زنده و ملموس و متعلق به اوست. باشلار در ادامه از دیالکتیک کاخ و کلبه سخن میگوید. انسانها را میتوان بر اساس آرزوهایشان دسته‌بندی کرد، آنان که رؤیای زندگی در قصری مجلل را دارند و آنها که دل به کلبه‌ای ساده سپردند. اما نکته اینجاست، هر کس در قصر زندگی کند دیر یا زود خیال کلبه‌ای را در دل میپروراند و آن که در کلبه باشد در رؤیایش قصری را میسازد. ما لحظات قصری و لحظات کلبه‌ای خود را داریم. گاهی فرود میاییم تا نزدیک خاک در سادگی کلبه‌ای کوچک بیاساییم و گاهی میخواهیم بر فراز قلعه‌های بلند حکمفرما باشیم. یکی حس آرام غنودن را به ما میدهد و دیگری رؤیای پرواز را. از یک سو سادگی و فروتنی و از سوی دیگر شکوه و گسترش. باشلار این تضاد را ریتم زندگی میداند. ریتمی که اگر درست فهمیده شود به آشتی دوگانگی ها کمک می کند. او می نویسد برای خوابی خوش اتاقی وسیع لازم نیست و برای نوشتن شعر همیشه نیاز به اتاق کار نداریم. کافی است یک آشیانه داشته باشیم یا پیله‌ای که خیال در آن متمرکز شود. آشیانه، پیله یا پوسته تنها لحظه‌ای از لحظات سکونتند. اما هرچه این انزوا و تمرکز بیشتر باشد، گسترش و انبساط ما در جهان نیز عمیق‌تر خواهد بود. به زعم باشلار، همانطور که خواننده از شاعری به شاعر دیگر می رود و تخیلش در این رفت و آمد رشد می کند، در دل این حرکت نیز نوعی دعوت پنهان نهفته است. دعوتی برای بازگشت دوباره به خانه از درها و پنجره‌هایی که گشوده‌اند. در تحلیل ریتمی سکونت، وقتی از تمرکز پیله‌وار به گشودگی میرسیم، خانه پژواک می‌یابد و ارتعاشات خیال طنین بیشتری پیدا می‌کنند. باشلار می‌گوید خیال پردازان بزرگ با جهان صمیمی‌اند. آنها این صمیمیت را آموخته‌اند، صمیمیتی که از تأمل درباره خانه و سکونت ریشه می‌گیرد. به باور باشلار خانه فقط یک تصویر معماری نیست. خانه یک اقلیم روانی است، چه در واقعیت ساخته شود و چه تنها در خیال. همیشه فضایی می‌آفریند که صمیمیت را به ما القا می‌کند، حتی اگر فقط بر روی کاغذ شکل بگیرد. روانشناسان هم این حقیقت را دریافته‌اند. آنها سالهاست نقاشی‌های کودکان از خانه را برای شناخت روحیاتشان بررسی می‌کنند. خانه‌ای که کودک می‌کشد در واقع بازتاب خانه آرمانی است، خانه‌ای که از ناخودآگاه او سر برمی‌آورد و در رؤیاهایش زندگی می‌کند. کودکی شاد خانه‌ای می‌کشد با سقفی شیبدار و دودکشی که دود از آن بالا می‌رود، پایه‌های استوار، دری بزرگ، درختی در کنار و شاید پرچینی که راه ورود را نشان می‌دهد. خانه‌ای گرم، زنده و سرشار از امنیت و صمیمیت. اما کودکی که غم یا اضطراب در دل دارد، خانه‌اش سرد و خاموش است. دری ندارد، پنجره‌هایش پشت میله‌ها پنهان شده‌اند. دودکش خاموش است و سکوتی سنگین بر اطراف آن سایه انداخته. مینکوفسکا این گونه نقاشی‌ها را خانه‌های بی حرکت می‌نامد. خانه‌هایی که سکون در ذاتشان نشسته، سکون در خطها،
در پنجره‌ها، تیرک‌ها و در تمام فضای خاموشی که کودک ترسیم کرده. خانه در خیال کودک آینه‌ای از روان اوست، آینه‌ای که نشان می‌دهد درون او چه اندازه از صمیمیت و پناه سرشار است یا برعکس تا چه حد از آن بی بهره مانده. خانه خالی ز حضور و زمین خاطره را می بلعد. آذوان سنگی خانه روزی عشق را در آغوش کشید و دیوارها کهنه شاهدی شدند بر خنده های کودکی. کنون اما سقف ویران شده، پنجره خاموش است و سکوتی سنگین دهلیز را بسته. خانه امروز تهی گهواره‌ای است که باد لالایش را زمزمه می کند. باشلار در فصلی از بوتیقای فضا ما را به سفری درون‌نگر می‌برد. سفری به دل کشوها، قفسه‌ها، گنجه‌ها و کمدها. او این فضاهای بسته و به ظاهر کوچک را استعاره‌ای از رؤیای عمیق درون و واقعیت‌های رازآلود و روانشناسانه می‌بیند. شاعر حتی اگر در اتاق زیر شیروانی نباشد، می‌داند که درون یک گنجه کهنه و تاریک جهانی صمیمی پنهان است که به روی هر کسی گشوده نمی‌شود. کافی است دری آرام باز شود، بوی اشیاء قدیمی و رایحه خاطرات برخیزد و ناگهان سکوت خاموش شده گذشته در همهمه درونی جان گیرد. باشلار میگوید قفسه‌ها، صندوقچه‌ها و جعبه‌ها همگی گواه نیاز ما به راز هستند، نیازی که فقط با حس داشتن یک مخفیگاه برآورده می شود. قفل‌ها هم تنها برای مراقبت از اشیاء ارزشمند و سرمایه نیستند، چرا که به راحتی شکسته می شوند. آنها مرز روانی ما را تعیین می کنند. حتی در برخی فرهنگ‌ها قفل‌ها را به شکل حیوانی چون مار به عنوان سمبول‌هایی از راز و نگهبانی یا دو چهره انسان می ساختند که نمادی از پیوستن دوگانگی زن و مرد بود. صندوقچه ها در این میان جایگاه ویژه‌ای دارند. آنها حافظ چیزهایی هستند که برای ما و آیندگان فراموش شدنی نیستند. درون صندوقچه گذشته، حال و آینده گرد هم می آیند. همه خاطرات مهم ما در صندوقچه خیال جمع می شوند. گویی هر یک از ما در دل خویش صندوقچه‌ای پنهان دارد که گرداگرد خاطراتش کشیده شده. صندوقچه‌ای که هیچگاه به ته آن نمی‌رسیم، چرا که ژرفای صمیمیت را پایانی نیست. برخی صندوقچه‌ها حتی محتوای ثابتی ندارند. رؤیا آنها را مدام تغییر می‌دهد. بازشان می‌کنیم و ناگهان می‌بینیم که درونشان جایی برای زندگی است. انگار خانه‌ای کوچک و پنهان در اعماق آن جا خوش کرده باشد. با این ایده‌ها باشلار به ما یادآوری می‌کند که تجربه فضا تنها در معماری کلان و فرم‌های بزرگ خلاصه نمی‌شود. جزئی ترین و پنهان ترین فضاها هم حامل معنا هستند و می‌توانند خاطره، خیال و زندگی را در هم بزنند. هر کشو یا هر صندوقچه دریچه‌ای است به جهان درونی ما، دعوتی به خلوت و سکوت و تأملی که فقط در پناه آن فضاهای کوچک ممکن می‌شود. باشلار در فصل 4 بوتیقای فضا به سراغ یکی از کهن‌ترین استعاره‌ها یعنی آشیانه‌ها می‌رود. او آشیانه را فقط لانه‌ای برای زیست پرنده نمی‌بیند، بلکه آن را استعاره‌ای از صمیمیت، خلوت و حس تعلق در زندگی انسان می‌داند. آشیانه پدیده‌ای است معلق و نامطمئن، بر شاخه‌ای لرزان ساخته می‌شود و همین بی‌ثباتی است که پارادوکس گونه در ذهن ما رؤیای امنیت را زنده می‌کند. چرا این چنین است؟ اگر بر جهان هیچ اعتمادی نبود، آیا اصلاً آشیانه‌ای ساخته می‌شد؟ از نظر باشلار، آشیانه ساختاری ذهنی است برای سکونت خیال. سادگی و کوچکی‌اش نقطه آغازین معماری خیال است.
همون جایی که برای نخستین بار حس امنیت و تعلق هرچند شکننده و ناپایدار در برابر گستردگی بیمرز بیرون معنا می‌یابد. باشلار آشیانه را تصویر روانی می‌داند، فضایی برای درون‌نگری و بازسازی تخیل فردی، مکانی که از دل طبیعت برمیخیزد اما در ذهن خیال پرداز به خانه‌ای شاعرانه و ابتدایی بدل می‌شود. آشیانه کوچک و ساده است، اما همین کوچکی بذر رؤیای سکونت را در خیال انسان می‌کارد. باشلار در فصل دیگری از کتاب به سراغ پوسته ها و صدف ها می رود. صدف استعاره‌ای می شود برای فضایی که هم پناهگاه جسم است و هم مأمن خیال. او با الهام از طبیعت از خانه های سخن می گوید که همچون صدف یا لاک ساکن خود را در بر می گیرد. فضایی درونی لایه لایه و کامل که هم امنیت می بخشد و هم خلوت. این فضاها تجربه زیستند، جایی که بدن و محیط در هم می‌آمیزند و فرم و کارکرد و حس تعلق یکی می‌شوند. چنین فضایی می‌تواند الهام بخش طرح‌هایی باشد که همچون پیله آدمی را در خود می‌پیچد و تجربه سکونت را تا ژرفای حس و روان گسترش می‌دهد. صدف نرمتنان بر محور مارپیچی و لگاریتمی ساخته می‌شود، هندسه‌ای شگفت انگیز که با اصول طبیعت هماهنگ است. این موجود کوچک سرپناهی می‌آفریند که در عین زیبایی استحکام و کارکرد دارد، همان 3 اصل بنیادین معماری. شعار نرمتنان ساده است: باید زندگی کنی تا خانه‌ات را بنا کنی، نه اینکه خانه‌ای بسازی تا در آن زندگی کنی. راز شکل‌گیری صدف در همین آهستگی و پیوستگی است. باشلار این رؤیاها را با نگاه پدیدارشناسانه و روانشناسانه بررسی می‌کند. در صدف دیالکتیک های بسیاری نهفته است: کوچک و بزرگ، آزادی و اسارت، نرمی و سختی. هر صورت و هر شکل در جهان رشد صدفگونه دارد. زندگی خود تلاشی است برای ساخت صدفها. صدف تلاش طبیعت است برای فرم بخشیدن به مأوا. در آن حیات به سرعت خانه می‌یابد و طبیعت امنیتی برای زیستن فراهم می‌کند. صدفها حتی پس از مرگ نرمتنان هم باقی می‌مانند. استعاره‌ای از تن در برابر روح، تنی که روح را در بر گرفته و پس از رفتن روح بیجان میماند. صدف خالی چون آشیانه تهی خیال پناهجوی شاعر را فرا میخواند. پدیدارشناس در صدف خانه‌ای را میبیند که همراه با ساکن خیش رشد میکند، خانه‌ای که با صاحبش بزرگ میشود و بدل به سوژه ناب اندیشه میشود. حلزون‌ها هر کجا که باشند باز در خانه اند. کودک بازیگوشی با علف شاخک‌های حلزون را می‌نوازد تا او را به درون صدفش بازگرداند. حلزون همانند دختری است که به سطوح آمده، به اتاق خود پناه می‌برد و در خلوت گریه می‌کند. خانه حلزون چون پلکان مارپیچی است که با چرخش نرمتن ساخته می‌شود و برای سکونت در صدف باید تنهایی را پذیرفت، زیرا تنها زیستن خود رؤیایی سترگ است، رؤیایی که صدف سرچشمه آن می‌شود. چون انسانی که در برابر ناملایمات به اتاقی خزیده و در آن تفکر می کند. آدمی، حیوان یا حتی دانه بادام همگی در دل پوسته و صدف به آرامش نهایی می رسند. فضیلتی که بر تمام خیالات سایه می افکند. صدف رؤیایی است با صمیمیت جسمانی. خانه نخستین انسان یا همان مأمن آغازین نیز شکاف غار، دل سنگ یا زمین بود و سرانجام باشلار میگوید هرگاه زندگی در جستجوی پناه یا پوششی برای پنهان کردن خویش باشد، خیال نیز با آن همراه می شود. خیال همدردی می کند و آن تجربه پنهان و ظریف را زنده می سازد، چرا که برای روح آدمی هیچ چیز در این جهان خالی از معنا نیست.
پس از آنکه باشلار از خیال و صمیمیت در آشیان‌ها و صدف‌ها سخن می‌گوید، به موضوعی می‌پردازد که ریشه‌ای عمیق در تجربه انسانی دارد و برخلاف پرواز یا جابجایی در ثبات خود معنا می‌یابد. او از گوشه‌های دنج می‌گوید: هر گوشه خانه، هر زاویه اتاق و هر پستویی که دوست داریم در آن پنهان شویم، در خیال نمادی از خلوت است. به تعبیر باشلار، نطفه‌ای کوچک از یک اتاق یا حتی یک خانه کامل است. از نگاه او، هر گونه انزوا در جهان معنا صورتی از پناه است. گوشه‌ها پناهگاه‌هایی هستند شایسته تجربه، بهشتی کوچک که ما را با سکون و آرامش پیوند می‌زند. در خانه‌هایمان گوشه دنج است که دوست داریم در آن چنباتمه بزنیم. باشلار میگوید تنها کسانی که چنباتمه زدن را آموخته‌اند میتوانند با تمام وجود در خانه خود سکنا گزینند. گوشه ها امنند، در سکوت غرقند و حالتی صندوقوار دارند. جایی هستند میان درون و بیرون و جایی که خودآگاهی ما را در بر میگیرد و به ما احساس سکون میبخشد. در کنج هاست که آدمی اتاق خیالی پیرامون تن خویش میسازد. گویی میگوید من همان فضایی هستم که در آن زندگی میکنم. باشلار زندگی در گوشه ها را در شعر و داستان دنبال میکند. او نشان میدهد چگونه رؤیا پرداز گوشه‌نشین با چیزهای کوچک و نوستالژیک خیال خود را زنده میکند. صندوق چوبی، آتشدان قدیمی یا چراغی خاموش، چیزهایی که ساده اما سرشار از یاد و خاطرند. در این لحظه ها خیال پرداز از عمق یک گوشه خانه‌ای می‌سازد که ترکیبی است از خانه کودکی و خانه خیالیش. این چیزهای ساکن و خاموش نوستالژیک هیچگاه فراموش نمی‌شوند، زیرا نماد چیزی فروتنانه و مطمئن‌ترند. باشلار در رؤیا پردازی ادبی منحنی را گرم و دعوت کننده می‌بیند، در حالی که زاویه سرد است و دفع کننده. منحنی با لطافتی آشیانوار ما را به ماندن فرا می‌خواند، اما زاویه ما را پس می‌زند. برای همین شاعر زاویه را مردانه و عضلانی توصیف می‌کند و منحنی را زنانه، نرم و پذیرنده. باشلار در پایان این فصل به واژه‌ها نیز می‌پردازد. او می‌گوید واژه‌ها خود خانه‌های کوچکند، همانطور که واژه سرداب یا اتاق زیرشیروانی هر یک مکانی با کیفیت خاصند. واژه‌های دیگر هم ساکن احساساتی اند که در دلشان پنهان است. واژه‌ها در طبقه همکف زبان آماده مبادله و ارتباطند، اما بالا رفتن از پلکان خزیدن پله پله به درون است. رفتن به زیرزمین واژه‌ها فرو رفتن به خیال است و کاوشی در تاریکی ریشه شناسی و جستجوی گنجینه‌هایی که در ظاهر کلمات پیدایشان نمی‌کنیم. شاعرانند که می‌توانند زمین و آسمان را در واژگان در هم آمیزند، همان گونه که خانه‌ها نیز در کنج‌ها آسمان خیال را با زمین صمیمیت پیوند می‌زنند. باشلار در فصلی از کتاب با نام مینیاتور میگوید کوچکی فقط کم شدن اندازه نیست. کوچکی خودش کیفیتی وجودی است که هستی را در خود متمرکز میسازد و مجالی برای سکونت خیال فراهم میکند. وقتی به یک جعبه کوچک نگاه میکنیم یا به عروسکخانه‌ای ظریف یا حتی به یک کشوی قدیمی، اینها فقط اشیایی ساده و کوچک نیستند، بلکه جهانهای تا شده‌اند. جهانی کوچک که در ابعاد محدودشان بیکرانگی خیال را پنهان کرده‌اند. باشلار تاکید می‌کند که روانشناس یا فیلسوف شتاب زده این جزئیات را شاید شوخی ادبی بداند، اما پدیدارشناس در می‌یابد که در همین مقیاس ریز دنیای درون روشن می‌شود و اشیا گرمایی از صمیمیت پیدا می‌کنند. بر اساس منطق این کوچکی، حتی یک نقشه ساده از خانه فقط یک ترسیم نیست، دعوتی است به سکونت در میان خطوط، رفت و آمد در زوایا، لمس قوس‌ها و دستگیره‌ها و یا جابجایی پرده‌ها. هر جزء کوچک می‌تواند همچون چگالنده فضا عمل کند، فشرده‌ای از تجربه زیسته را در خودش جا دهد. در معماری جزئیات حاشیه طرح نیستند، آغازگاه رویداد مکانند. ماکت و مدل فقط ابزار ارائه نیستند، اتاق تمرین حس و خاطره‌اند. معماری خوب در پرورش ظرفیت رؤیا پردازی در مقیاس دست و چشم معنا می‌یابد. هرچه شیء کوچکتر باشد، میدان تخیل وسیع‌تر می‌شود.
هر گوشه ریز چنانچه درست ساخته شود میتواند به پناهگاهی بدل شود، جایی که میتوان در رویا برای لحظه‌ای در آن آسود و جهان را در ابعاد صمیمی روزمره زندگی دوباره تجربه کرد. و حال در پایان این سفر با باشلار و بوتیقای فضا نگاهی به آموزه هایی که این کتاب برای معماران میتواند به ارمغان آورد داشته باشیم. خانه را تنها به چشم یک تصویر، یک پرسپکتیو یا یک نقشه و ماکت نبینیم. خانه پیش از هر چیز یک قلمرو روانی است، جایی که امنیت و صمیمیت و خاطره در آن لانه می‌کند. همانطور که در آغاز اپیزود گفتیم، اگر کشوی کوچک یا کنجی فراموش شده در دل خانه میتواند پناهگاهی برای رؤیا و کودکی باشد، پس طراحی هم میتواند به این جزئیات توجه کند. شاید امروز در ابرسازها و ساختمانهای عظیم کنجها و پستوها فراموش شده‌اند، اما درست همین جاهاست که سکونت واقعی شکل میگیرد. خانه وقتی به مقیاس تن آدمی طراحی می شود، وقتی خلوت می آفریند و مجال می دهد چیزی را پنهان کنیم و با آن خاطره بسازیم، شاعرانه می شود. معماری را می توانیم آفریدن فضایی بدانیم که پناه رؤیا باشد، جایی که خیال انسان مأمن پیدا کند و صمیمیتش را دوباره بیابد. شاید بتوان گفت اگر فضا پناه رؤیاست، پس معماری چیزی نیست جز خلق شاعرانه ترین شکل زیستن و این همان پیامی است که باشلار از دل فلسفه و شعر برای ما به یادگار گذاشته. حالا نوبت شماست، شما که میسازید و میآفرینید. از این کتاب و این اندیشه ها چه آموزه هایی برای طراحی امروز میتوان گرفت؟ اگر فضا پناه رؤیاست، چطور میتوان خانه ساخت که رؤیاها را در خود جای دهد؟ چه معمارید و چه طراح داخلی یا حتی صرفاً کسی که به خانه اش شکل و جان میدهد، با ما شریک شوید و نظرات خود را با ما در میان بگذارید. در اپیزود بعدی به سراغ کتاب اتمسفر اثر معمار معاصر پیتر زومتور می رویم، کسی که ادعا می کند اتمسفر سبک من است. در اتمسفر همراه با زومتور مکانها و ساختمانهایی را که برای مردم مأمن و مکانی خوب برای زندگی و آرامش خاطر می سازند ارج می نهیم. من بهزاد میرزایی یگانه میزبان شما هستم در پادکست تاقچه. برای مشاهده نسخه تصویری این اپیزود و دیدن آرایه‌ها و مفاهیم تصویری مرتبط با کتاب به وبسایت هنر معمار سر بزنید. همچنین پیشنهاد می‌کنم کانال یوتیوب هنر معمار را دنبال کنید، چرا که به زودی محتوای تصویری تکمیلی و فراتر از پادکست در آن منتشر خواهد شد. اگر این اپیزود برایتان الهام بخش یا سودمند بود، آن را با دوستانتان به اشتراک بگذارید و دیدگاه‌هایتان را با ما در میان نهید. در روشنای خرد و سایه خیال تا دیداری دیگر، بدرود. خانه‌های گذشته را ترک کرده ایم، اما خانه‌ای درون ماست که هنوز نفس می‌کشد. در لابلای دیوارهای خشتی، در تیرهای چوبی پوسیده از باران و در طاق‌هایی که بوی تابستان و زمستان را در خود نگاه داشتند. خانه‌ای در ماست که صدای خنده‌های کودکی را به خاطر دارد و زمزمه آرام مادر را در دل شب. خانه‌ای در ماست که هر بار که چشم می‌بندیم پناهی می‌شود برای دلتنگی امروزمان.